اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. من ترجیح میدم خیلی سریع برم سراغ گفتگو و سلام و عرض ادب. محضر آقای تراشون فکر کنم اینجوری بهتر باشه، بیشتر از محضرشون استفاده می‌کنم. آقا سلام، خیر مقدم، خیلی خیلی خوش آمدید. بعد از مدت ها شما رو زیارت می‌کنم، خوشحالم. سلام علیکم و رحمت الله. بسم الله الرحمن الرحیم و الحمدلله رب العالمین. درود میفرستم بر پیامبر مهربانی ها، نبی مکرم اسلام و اهل بیت آن پیامبر بزرگوار. عرض ادب و احترام هم دارم محضر بینندگان خوب برنامه، خدمت حضرت عالی محبت دارید، مخلص شما هستید. محترمتون بندم، خرسند و خوشحال هستم که توفیق پیدا کردم خدمتتون باشم. مخلص شما هستیم. ممنونم از اینکه قبول زحمت و قبول دعوت کردید مجدد بعد از مدت ها. راجع به موضوعی میتونیم صحبت بکنیم که خیلی دغدغه مردمه. من اول برنامه اشاره کردم و یکی از در واقع پیامکترین موضوعاتی که ما داریم موضوع تربیت فرزنده و دریافت مهم دغدغه مردم هست و خدا رو شکر که میتونیم راجع به این موضوع صحبت بکنیم. من قبل از برنامه از آقای تراشون پرسیدم میخوان راجع به این نوبت موانع ارتباط با فرزندان، درسته؟ بله. صحبت بفرمایید. من هم باید در ابتدای صحبتم همین رو عرض بکنم که واقعا این روزها صحنه‌های خیلی دلخراشی رو میبینیم و خبرهای خیلی ناگواری رو از غزه میشنویم که امیدواریم انشالله خداوند کمک بکنه، صبر بده، خصوصا به والدینی که فرزندانشون رو از دست دادن. میدونین جناب قوامی یکی از سخت‌ترین مصیبت‌ها مصیبت فرزنده. خیلی سخت. یعنی شما در کربلا هم وقتی که مرور میکنین مصائب کربلا رو، میشد یکی از سخت‌ترین مصیبت‌هایی که بر ابی عبدالله حسین علیه السلام گذشت، یکی کنار پیکر بیجان فرزندشان علی اکبر بود، یکی هم علی دنیا بعد کلافا و یکی هم زمانی که علی اصغر رو بردن و به خاک سپردن. شاید این سخت‌ترین صحنه‌های کربلا برای ابی عبدالله حسین بود. امیدواریم انشالله خداوند به بازماندگانشون صبر بده، اجر بده که قطعا اجر دارن و این مقدمه‌ای بشه که انشالله خون مظلومانی که ریخته زمینه گشایش حقیقی انشالله برای مردم مظلوم فلسطین بشه. من همین اخیراً هم یک پستی رو در فضای مجازی گذاشتم تحت همین عنوان که گناه مردمان غزه اینه که دوست دارن در سرزمین مادریشون زندگی بکنن و این رو دیگران دارن مانع میشن. خب بعد از این مقدمه اگر اجازه بفرمایید من یک مقدمه دومی رو بیان بکنم و مقدمه دوم اینه که قطعا یکی از پرسش هایی که والدین دارن میگن که ارکانی که در تربیت میتونه به ما کمک بکنه چیه؟ ما میگیم یکی از مهمترین رکنهای تربیت اینه که شما بتونید با فرزندتون خوب ارتباط بگیرید. یعنی ارتباط مقدمه لازم برای تربیته. یعنی اینو پدر و مادرها بدونن اگر نتوانستن با فرزندشون ارتباط بگیرن، مربی این رو بداند اگر نتوانست با دانش آموزش ارتباط بگیره، فعالان فرهنگی اگر دیدن نتوانستن با متربیانشون ارتباط بگیرن، بدونن بعد فاتحه تربیت رو بخونن، نمیتونن اثرگذار باشن. ابتدای کار، پایه کار هم ارتباطه. ولذا برای همین ما هم به عنوان اول بحثمون همین رو انتخاب کردیم، ولی من از دو زاویه در این برنامه و برنامه بعدی میخوام بهش بپردازم. زاویه اول اینه که اصلا ما گاهی اوقات موانع ایجاد میکنیم بین ارتباط خودمون و فرزندمون. یعنی اگر بتونیم موانع رو برداریم، این ریله بالاخره آزاد میشه و این قطار روش راحت حرکت میکنه. آره، به شرطی که حواسمون باشه به این موانع. بله، لذا این موانع رو باید ورش داریم و لذا من بر اون شدم که انشاءالله یه تعدادی مهمی از موانع تربیت رو برای والدین بزرگوار و مربیان معلمین بشمارم که اینها رو از تربیت باید حذفش بکنیم، از محیط‌های تربیتی باید اینها رو دور بندازیم. یعنی بدانید اگر اینها توی تربیت ورود پیدا بکنه، تربیت رو سخت میکنه، دشوار میکنه، یه جایی اصلا نشدنی میکنه.
حالا ببینیم این موارد چیه. ببینید اولین مورد تذکرهای مدامه. یعنی شما اگر به فرزندتون، به دانش آموزتون، به متربیتون دائم هی بخواین تذکر بدین، داره اون رو از خودتون دور میکنین. یعنی تذکر ابزار تربیتی نیست. بله اندازه این نمک خوبه گاهی توی ارتباط ما و فرزندانون باشه، ولی تبدیل به یه سنگ نمک گنده نشه که همه چیز رو نابود بکنه، شور بکنه و دیگه بالاخره از اون بهره‌وری و استفاده خارج بکنه. پس ما باید حتما به این نکته توجه داشته باشیم که تذکر در تربیت ممنوع، اگر هم استفاده میشه به ندرت و گاهی اوقات و گاهی در ضرورت از اون استفاده بکنیم. ولی میدونید من بد این رو عرض بکنم، چرا گاهی اوقات ما خانواده ها به سمت این ابزار غلط میریم؟ به نظر من چون شیوه های درست ارتباط رو بلد نیستیم و خودمونم توی مدل ها بزرگ شدیم، هی بهمون تذکر دادم. جالبه که خودمونم خوشمون نمی اومده، برامون تلخ بوده، منتها همین کار تلخ رو هی داریم تکرار میکنیم. تلخ بوده و هست نه تلخ برای ما بوده. آره همین الان هم کسی به ما تذکر داده هنوزم برامون تلخه، ولی از این روش تلخ خودمونم هی باز ما خود ماها میبینیم. مثلا تو مشاوره یه موقع مراجعه نباید خیلی بهش تذکر داد، ولی یکی دو مورد مثلا حالا حرف منو گوش کنید، نمیدونم یه دو ناراحت میشه. مثلا میبینی آدم بزرگش هم وقتی بهش تذکر بدی زیاد اذیت میشه. پس باید به ندرت باشه تو تربیت سعی بکنیم حذفش بکنیم، از جایگزین‌هایی که در برنامه‌های بعدی میگیم انشالله استفاده بشه. نکته دوم سرزنش کردنه که اصلا مخرب، مایه لجبازی. یعنی من میگم سرزنش نه تنها مانع تربیت میشه، محل جوشش بی‌تربیتی هم میشه. عجب. یعنی چی؟ شما وقتی در اون روایت میبینیم وجود مبارک آقا امیرالمومنین میفرمایند که سرزنش بالاخره میوهش لجبازیه. به واسطه سرزنش شما دارین طرف مقابلتون اصلا لجباز میکنین. یعنی امر این نیستش که فقط تربیت نشه، دارین یه خصوصیت بدی رو هم توش ایجاد میکنین. لذا باید سرزنش رو هم کلا ببوسیم بذاریم کنار توی تربیت. درست. مثلا این ابزار خوبی هم میدونیم چرا سرزنش جناب آقای قوامی بده؟ علتش اینه که منجر به این میشه شخصیت طرف مقابل داره لطمه میخوره. شما وقتی دارین بالاخره سرزنشش میکنین، در اصل دارین شخصیت او رو مورد هدف قرار میدین. شخصیت آدم هم خط قرمزشونه. یعنی هیچ وقت ما نباید با شخصیت افراد خصوصا در موضوعی مثل تربیت در بیفتیم. ولذا حتی میدونیم توی تنبیه ما میگیم تنبیه دو جور داریم که حالا انشاءالله من تو موضوعات تربیتی که حتما میخوام با بینندگان خوبمون درباره‌اش صحبت بکنم. ببین تنبیه میگن که یه تنبیه تربیتی داریم، یه تربیه آنتی تربیت یا ضد تربیت داریم. بی تربیتی. بله. تنبیه تربیتی چیه؟ ما شخصیت طرف مقابل رو نباید هدف قرار بدیم، کار بدش رو باید ببینیم. مثلا یه موقع لیوان آبی رو میشکونه، خب یه موقع بهش میگیم این کارت خیلی بد بودا. این ببینید تنبیه تربیتیه. درست. ولی یه موقع میگیم اگه کور بودی ندیدی، داریم شخصیتش رو لطمه میزنیم. اون عمل رو باید بله عمل رو هدف قرار بدیم. بله تو سرزنش تو فرد رو داریم مورد سرزنش قرار میدیم. تو مثلا نمیفهمی نباید این کار رو بکنی، اصلا عقل نداری، نمیدونم فلان، شروع میکنیم یک سرزنش کردن، شخصیت طرف رو نابود کردیم. بله اونم لجبازی میکنه. یه جایی میبینیم با این الفاظ مواجه میشیم که دلم میخواد، خوشم میاد، تو چی کار داری؟ یعنی الان گاهی اوقات بچه‌ها این جملات رو به والدین میگن، دلیلش هم این نیستش که لزوما این بچه بد باشه، دلیلش اینه که شیوه تربیتی ما درست نیست و همین مانع میشه نمیتونیم ارتباط بگیریم، چه برسه بخوایم ویژگی‌های خوب تربیتی رو درش چیکار بکنیم، ایجاد بکنیم. اما نکته سوم، یکی دیگه موانع تربیت منت گذاشتنه. واقعا والدین سر بچه‌هاشون منت میذارن. مثلا این حیف این مدرسه‌ای که گذاشتمه، میدونی چقدر دارم براش پول میدم؟ این اتاق مثلا بازار شام یا اتاقه، ما همینش هم نداشتیم، میدونی با چه زحمتی این خونه رو فراهم کردیم این اتاق. این منت گذاری نمیتونه کار تربیتی رو پیش ببره. فکر نکنیم با این جملات ما میتونیم بچه رو منظمش کنیم، با این جملات بچه رو درسونش کنیم، جواب نمیده اینها. لذا باید منت هم بذاریم کنار. خود ما بزرگترام همینه، یعنی ماهایی که بالغیم
عاقلیم، گاهی اوقات اگر یک کسی منتی سرمون بذاره اعصابمون خورد میشه، به هم میریزیم. پس این منت گذاری هم بعد از دکترین تربیتی خارج بشه، نه بعد ازش استفاده بکنیم. پس تا اینجا شد 3 تا. بله. یعنی تذکر دادن بیش از حد، سرزنش کردن و منت گذاشتن. ازش پرهیز بکنیم. اینا باعث میشه ما نتونیم خوب ارتباط برقرار کنیم با عزیزانمون. اینجا نگه داریم، بریم برگردیم و در خدمتم. خواهش میکنم خدمت از ماست و ادامه موانع رو از آقای تراشیون بشنویم. بسم الله. خب خیلی ممنونم که هنوز دارید ما رو همراهی میکنید با چشمای مهربون و مشتاقتون. 3 عامل از مجموعه عواملی که باعث میشه که ما نتونیم خوب ارتباط برقرار بکنیم با عزیزانمون رو آقای تراشیون فرمودن. 3 مانع رو از مجموعه موانع که یه بار دیگه من بگم برای عزیزانی که احتمالاً الان جدیداً اضافه شدن به بیننده های برنامه ما، تذکر دادن بیش از حد که ما به بچه‌ها تذکر بدیم این کارو بکن اون کارو نکن، سرزنش کردن که مشخصه چی هست و منت گذاشتن خیلی بده. آره حتی با بزرگاش هم آدم چه برسه به بچه‌ها. نکته چهارم نصیحت‌های تکراری، اینم بچه‌ها رو دور میکنه. شاید دیدیم گاهی اوقات، حالا خصوصا مادران بزرگوار اگر بحث رو دنبال میکنن یه جایی شاید مواجهن، یه جایی میبینیم که بچه‌ها بی‌حوصلگی نشون میدن به حرفای ما، نصیحت‌های ما. میخواد بلند شه بره یا سرش گرم، بعد مامانم داره هرس میخوره، گوش کن من دارم میگه اینو قبلا گفتیم. یعنی میخوایم بگیم نصیحت یکی از ابزار تربیتی هست، ولی باید هم شیرین باشه، هم بجا باشه، همین که بدونیم کی این بچه رو باید نصیحتش بکنیم. یه جا مثلا بچه خسته میخواد داره بره بخوابه، یا بچه‌ای که تکالیف زیادی داره میخواد بره تکلیف بنویسه، نه الان بیا بشین اینجا من عوض کردم نصیحت کنم. یا داره یه برنامه مثلا تلویزیونی که مورد علاقه‌شه داره تماشا میکنه که خیلی بده. حالا هی بخوایم اینو نصیحت بکنیم، تازه نصیحتایی که قبلا هم بارها گفتیم. چقدر تلویزیون می‌بینی الان بخش مثلا وقت مشق نوشتن، دوباره امشب که مثل دیشب دیر رفتی بخوابی، یعنی هی شروع میکنیم این نصیحت‌ها رو برای او داشتن. و اینجوری به شما میگم انسانی که میخوایم تربیتش کنیم خیلی روح لطیفی داره. انسان اصلا یک موجود خیلی لطیفیه، چون جمیع احساسات و عواطف رو شما میتونید در انسان پیدا بکنید. مثلا ناراحت میشه، ناامید میشه، عصبی میشه، خوشحال میشه، اینا جمیع اون جنبه‌های احساسی انسان دیگه. پس باید خیلی مراقبت بکنیم که اینهایی که بالاخره بچه‌هایی که روح لطیفی دارن و میخوایم تربیتشون کنیم، میخوایم تو مشت ما باشن، با یک روش‌های غلطی اینا رو تبدیل نکنیم به یک خشم، تبدیل نکنیم به یک ناامیدی، تبدیل نکنیم به یک فرد فراری که دیگه علاقه‌مند نباشه کنار ما بشینه. من همین امروز بود یه بزرگوار این تعبیر رو به کار می‌بردم، میگفتم که مثلا ما پدرها می‌خوایم ببینیم پدرای خوبی هستیم یا نه، یعنی بچه‌ها با ما دوست دارن ارتباط بگیرن یا نه. اگه وارد خونه شدیم دیدیم خانوممون بچه‌هامون اومدن دورمون جمع شدن، بدیم الحمدلله راضی. ولی اگه وارد خونه شدیم گفتن دوباره اومد، این معلومه که یکی از این اشکالات ارتباطی رو داریم که بچه‌ها تمایل ندارن حتی یه جایی ما رو ببینن، چه برسه بیان کنار ما بنشینن. و وا مصیبت‌ها در محیط خانه‌ای که این اتفاق بیفته، تربیت کلا تعطیله. من نکته پنجم خب مقایسه کردنه. گاهی اوقات ما پدر مادر نیتمون خوبه ها، روشمون غلطه. یعنی پدر یا مادری که میخواد بچهش رو رشد بده، یه موقعی میبینی با دختر خاله، پسر خاله، برادر کوچکتر، برادر بزرگتر مقایسهش میکنه، ولی نمیدونه این مقایسه دوباره داره اون شخصیت طرف مقابل رو بهش خسارت و ضربه وارد میکنه. و ما پدر مادرم چون یه جاهای اون توانمندی‌های تربیتی لازم رو نداریم، رو میاریم به ابزار غلط مثل مقایسه کردن. یعنی فکر میکنیم بهش بگیم از داداشت یاد بگیر یا مثلا از دختر خالت یاد بگیر. این وقت تلاش میکنیم که مثل اون شه. به این نیت میگیم. ولی نه، او دقیقاً حتی حسادت نسبت او پیدا میکنه و موارد دیگه. حتی باز تو خود ما بزرگترام همینه. چند وقت پیش خانومی تعریف میکرد، میگفت ما رفتیم خونه نوعی خواهرم اینا، گفت خونه حیاتداری خریده بودن و چشم روشنی گرفتیم رفتیم منزلشون و دیگه برگشتیم تو راه داشتم با آقا میگفتم خب
الحمدلله اینا مثلا خونه حیات دار گرفتن. ما آقا همچون که رانندگی میکرد گفت منم مثل اون دوست بودم میتونستم بخرم. ببین تو وقتی داری اونو مقایسه میکنی یعنی چی؟ میگه حیات دار، ای کاش ما هم میخریم تو هم طلا، ولی داریم حسادت او رو برمیانگیزیم. و حتی میبینیم داره یه بددهنی، یه تهمت، یه اتهامی داره به باجناقش میزنه با این جملات. خب نباید این کار رو بکنیم. حالا تو بچه هم همینه. شما ببینید توی نصیحت کردن هایی که جنبه مقایسه‌ای داره در بچه ها، شروع که میکنیم این از طرف مقابل عیب در میاره. مثلا مادرش میگه فلانی یاد بگیر، شاگرد اول معلمتون میگه آدم نه با اون که تقلب میکنه. یعنی سریع شروع میکنه، یعنی نه تنها اثر نمیپذیره بلکه تقابل با او فردم میکنه. دقیقاً. ولی ازا اشکالی نداره، ما گاهی اوقات میتونیم بچه ها رو در معرض یک مقایسه‌ای قرار بدیم، ولی نه با اشخاص حقیقی. مثلا داستانی براش بگیم، تو داستان هم نگیم تو مثل اون شخصیت شو. یه بچه تو این داستان ما هست، چون میدین داستان جناب قوامی یکی از مهمترین ابزار تربیتیه. بله. شما در قرآن میبینید که کتاب تربیت قرآن دیگه چقدر ما داستان بله بیش از 300 داستان در قرآن آمده که خداوند متعال داره بشر رو به عنوان یکی از ابزار مهم تربیتی به واسطه داستان مسیر رو بهشون مشخص میکنه، هدایتشون میکنه. ما میتونیم از این استفاده بکنیم، ولی شرط و شروط داره. شرطش اینه که شما هم که داستان رو برای فرزندتون دارین تعریف میکنین، این خودش رو جای شخصیت داستان میگذاره. حالا به تعبیر امروزی همزاد پنداری میکنه. همین که بگی کافیه، نمیخواد دوباره بگی ازش یاد بگیر. یعنی خود بیانش میتونه اگر برای فرزند اون شخصیت اصلی داستان جذابیتی داشته باشه، خودش رو جایگزین اون شخصیت بکنه. پس مقایسه ممنوع، این کار رو هم نکنیم. یکی دیگر نکات جر و بحث کردن با بچه هاست. یعنی گاهی اوقات می‌بینیم مثلا مادر قدش 2 برابر بچه، وزنش 5 برابر بچه‌ش، سنش مثلا 10 برابر بچه‌ش، داره با یه بچه 4-5 ساله چیکار میکنه؟ جدل میکنه. باره جر و بحث میکنه و خوبم نیم. ببین جر و بحث اگر دقت کرده باشیم خروجی خوبی هیچ وقت نداره. برای ما در آموزه های دینی و اسلامیمون داریم که از مجادله بپرهیزید ولو حق با شماست. یعنی حتی اگر حق با توه بپرهیز. اینو اصلا نشانهای تواضع هم میدونن. ولی وقتی ما ورود پیدا میکنیم مثلا با نوجوان شروع میکنه جر و بحث کردن و بدونیم اگر امنیت روحی و روانی فرزندمون رو با جر و بحث به هم ریختیم، شک نکنیم اونم امنیت روحی و روانی ما رو به هم میزنه. دقیقاً گاهی اوقات چشم تو چشم ما میندازه، اون چیزایی که ما رو ناراحت میکنه همونا رو به رخ ما میکشه. بله. دوباره همین دیشب بود در شاه عبدالعظیم حسنی نایب الزیاره شما بودیم، به بحث تربیتی هم اونجا بود. من دیدم که یه پدری بعد از جلسه آمد، آره من یه نوجوانی دارم الان چشم میندازه تو چشم من، به مقدسات من توهین میکنه، من چی کارش کنم؟ گفتم هیچ کاریش نمیخواد بکنه، برو ریشش رو پیدا کن. این الان داره با تو لجبازی میکنه، یه جایی یه آسیبی به این زدی، این الان داره اینجوری انتقام میگیره چون میداند که تو روی موضوعات حساسی. حکایت اون پدری که میگفت من رفتم توی مهمانی، میگفت بچه‌م پیش دبستانی بود، یه مرتبه دیدم تو جمع اومد وایساد، یه نگاهی به من کرد، گفت بابا پول میدی یا فحش بدم؟ خب چرا؟ چون میدونه الان پدر روی این حساسه. بعد پولم با زبون خوش که نمیده، اینجا باید چیکار کنه؟ از ابزار زور استفاده بکنه اونجایی که میدونه پدر اذیت میشه. من میخوام بگم گاهی اوقات نتیجه جر و بحث همین چیزا میشه. به مقدسات ما ممکنه یه چیز بگه جلو دیگران آبروی ما رو ببره، یه جا حتی خودمون رو کوچیک کنه. و میدونین اصلا یکی از آسیبایی که مجادله و جر و بحث داره اینه که شخصیت انسان چی میشه؟ افت پیدا میکنه تو نگاه طرف مقابل، اون اباحت فرد شکسته میشه. بلذا جر و بحث هم ابزار ارتباطی خوبی نیست، اثرگذار هم نخواهد بود. یه چیزی بگم؟ یه پدری رو توی پارک دیدم که با بچهش حالا مثلا 12-13 سالش بود، همین اتفاق افتاد. شما گفتین قد و طول و وزن و سن و چند برابر بچه شروع میکنن جر و بحث کردن، یه جر و بحثی بینش شکل گرفت
حالا من یه ارتباطی با اون پدر داشتم، بعد بهش گفتم که چرا این مدلی عین خودش داری باشه کلکل میکنی، جر و بحث میکنی؟ گفت مگه خودتون نمیگین چون که با کودک سر و کارت فتاد پس زبان کودکی باید آره گشاد. خب من دارم همین کارو میکنم، چی باید بگیمش؟ ببینید اون جایی که توی این ما روایت هم داریم، حضرت فرمودن من کان عنده صبی فلیتصاب له، همین سر و کارت به کودک میافته زبان کودکی بود. زبان کودکی نه به معنای توهین کردن، جسارت کردن، یعنی گفتگو به اندازه فهم او باشه. قلم به سلم به صحبت نکن، استدلالات عجیب و غریب نیار. مثلا یه موقعی مثلا میگم این بچه میگه من این بستنیه رو میخوام، مریضم، از گلو دردم داره و بالاخره بیماری هم داره، نمیخواد براش استدلالات پزشکی بیاری. بهش بگو بابا جون انشالله برات میخرم، نگو نمیخرم، بگو برات میخرم، یکی دو روز دیگه بهتر بشی. اینکه حالا بشی نه این سرما مثلا روی سلولای فلان اثر میذاره، میکروب رو فعال میکنه، خیلی سنگین اون نمیفهمه، بعد میبینیم تازه وارد جر و بحث هم با ما میشه. منظور اینه؟ بله، این قابل فهم با بچه‌ها باید ارتباط برقرار کرد، نه اینکه مثلا اگه اون لجباز تو هم مثل اون لجبازی کن، اگه اون مثلا بله اصلا بله. خب اینم یه نکته. یکی از نکات اینه که به بچه‌ها برچسب منفی هم نزنیم. این مانع ارتباط میشه. مثلا تو خنگی، تو نمیفهمی، نمیدونم که تو مثلا لنگه فلانی، شروع بکنیم یه برچسبای منفی بهش بگذنیم. یا مثلا برخی پدر و مادرها متاسفانه خصوصا نوجوان که دارن برچسبای شدیدتری هم میزنن که تو مثلا معتاد میشی اینجوری، یا مثلا این مسیری داری میری نمیدونم سیگاری میشی. خب اینا برچسبای بدیه، بعد قبحش هم شکسته میشه. یه 5 بار که اینا رو بگی دیگه اون عیب و ایرادی که تو نگاه او وجود داره در نگاهش وجود نخواهد داشت و ممکنه خدایی نکرده دوچار بشه. بله خدا. خیلی ممنونم آقای ترشیون، دست شما درد نکنه. فکر می‌کنم یه 7-8 موردی شد. 6 موردش رسیدیم. 6 مورد شد. خب باز فکر می‌کنم ادامهش رو باز جلسه آینده ادامه موانع رو پس باید بپردازیم. این 6 مورد رو فعلا روش کار بکنیم تا هفته آینده که ببینیم دیگر موانع چی هست و ان شاءالله بتونیم بهش عمل بکنیم. خیلی از اینها رو خودمون هم شاید بدونیم.